هر چند سال یه بار یه قصه ای پیش میاد که آدمایی فکر میکنن که با این میتونن یه شبه پولدار شن. یه چیزی اومده تا دستیات نشده اگه بجنبی بیای تو بازارش بارتو بستی. یکی از تکرار شونده ترین تمهاش و قالباش هم پانزی اسکیم ها هستن. کلاهبرداری هرمی. توی این ویدیوی کوتاه میخوام خیلی کوچولو درباره این توضیح بدم که این کلاهبرداری هرمی چیه، چطوری کار میکنه، چرا بعضی از آدما توش پول در میارن و چطوریه که ما هر دفعه که اینو میبینیم میگیم نکنه این همون شانسی باشه که قراره در زندگی من یه بار در خونمو بزنه و این بار اگه به موقع بجنبم من جا نمونم و بتونم بپیوندم به قافله پولدارا. چیه که باعث میشه این تکرار بشه، هر دفعه کلی آدم واردش بشن و بسیارشون هم متضرر بشن، برن بیرون، ولی بازم ما به عنوان آدم، به عنوان کل جامعه درس نگیریم، دفعه بعدم که پیش بیاد دوباره بیفتیم تو دامش. قصه این هرمیا چیه؟ یک کتابی رو ما تو پادکست بی پلاس معرفی کردیم، اقتصاد روایی، Narrative Economics. تو این کتاب میگفتش که یه سری روایت‌های اقتصادی هستن، اینها مثل ویروس چطوری منتشر میشه، میاد اپیدمی میشه، فراگیر میشه، یهو میبینی همه دربارش حرف میزنن، همه دارن دربارش فکر میکنن، خیلی‌ها عمل میکنن، میگیره همه جا رو و بعد ضعیف میشه. بعد از یه مدتی ضعیف میشه، منتها خیلی وقتا از بین نمیره، بعد این مدت دوباره یه واریانت جدیدی ازش میاد. آقای رابرت شیلر توی اون کتاب اقتصاد روایی، رابرت شیلر نوبل اقتصاد هم برده بود، میگفتش که این شرکت‌های هرمی این یکی از اون روایت‌هاییه که از بین نمیره، هی پرتکراره، هی میاد در قالب جدیدی، آدمایی هم میافتن توی دامش و آدمایی هم البته ازش پول در میارن و بعد میره تا دوباره در شکل جدید دوباره بیاد سراغ ما. داستان این هرمیا چیه؟ شرکت‌های هرمی که ما دربارشون صحبت می‌کنیم عموماً هیچ کالای ارزشمندی ندارن، خیلیشون اصلا کالا ندارن، یا اینکه یه چیز کم ارزشی رو یه ارزش بالایی بهش اطلاق میکنن. بعدش هم سیستم اینطوریه که من میرم تو و بعد مثلا من راضی هستم، به 2 نفر دیگه هم پیشنهاد میدم، این 2 نفر هم که میان، از آمدن اینها توی این شبکه یه سودی هم به من میرسه، اونا هم هر کدوم میرن چند نفر رو میارن، از اضافه شدن اونها به این شبکه یه سودی هم به معرفای اونا میرسه، هم به من که سرشاخه اونا بودم میرسه. برای همین هرچی ما بیشتر بشیم به نفعمون هست که آدمای بیشتری رو بیاریم تو که بتونیم بیشتر سود کنیم. مکانیزمشون اینطوریه. اینها رو شما ممکنه اسمشو به عنوان پانزی اسکیم یا طرح پانزی یا کلاهبرداری پانزی هم شنیده باشید. پانزی آدمی بود میگفت من سرمایه گذارم، اولین کسی بود که اینطوری کلاه مردم رو برداشت، پولتون رو بدین به من، مثلا من 2 برابر میکنم. بعد آدما پولشون میدادن، بعد میدادن 2 برابر کرد. تو همین 20 سال گذشته من یادم توی ایران 2 بار، 3 بار، 4 بار یه موجای فراگیری از اینها آمد. هر کدومشون هم وقتی کلاپس میکنه یه بحران بزرگی درست میکنه. شروعش ولی اینطوریه که پول بذار اینجا، ما پول شما رو 2 برابر میکنیم، 50% سود میدیم، یه سودای غیر متعارف، و شما میری پول میدی، معلوم هم نیست که این مثلا تو چه کسب و کاریه که میتونه چنین سودی بده. منتها واسه خیلی‌ها مهمم نیست، میگن که برای ما اونی که مهمه اینه که پسر خالمون رفت پول گذاشت و گرفت، پولشو گرفت، سودش هم گرفت. هی اینا رو میشنوی، بعد پولو میذاری، واقعا هم بعد از مثلا 6 ماه سودتو میده، بعد از 1 سال سودتون میده. تا کجا؟ تا این جایی که یهو میبینی نمیده، سود نمیده، یا پول بیرون کشیدن از سیستم سخت میشه، یه نشانه های اینطوری شروع میکنه بروز کردن. این چیه؟ دلیلش اینه پانزی اسکیم سرمایه گذاری نیست، کلاهبرداریه. سود شما رو اگه داره میده به خاطر اینه که یه سری آدمی دارن وارد هرم میشن از پایین، این پولی رو که سرمایه ایناست میگیره، با اون سرمایه سود شما رو میده. 1 میلیون تومان از یه سرمایه گذار تازه میگیره، اینو 10 تا 100,000 تومان سود سرمایه گذارای قبلی رو میده. تا وقتی که میتونه پایین هرمش رو چاق کنه، میتونه پول بالایی ها رو هم بده. تا وقتی که پول تازه به سیستم اضافه میشه سود طبقات بالاتر رو داد. تا کجا؟ تا وقتی که دیگه ورودی که شروع میکنه به خشک شدن، یا ورودی که شروع میکنه به کوچیک‌تر شدن از تعداد دهنایی که قرار سود بگیرن، شما وقت رفتنته. اون موقعیه که کلاهبردار شروع میکنه به یا آروم آروم محو شدن، یا مثل خیلی از اینا یهو غیب شدن. یهو میبینی این مؤسسه‌ای که همه جا تابلو داشت، همه جا بود، تو تلویزیون تبلیغ میکرد، سر و صداش همه جا بود، یهو غیب شد. آدم‌ها از هم میپرسن آقا شما سود ماه پیش تو گرفتی؟ نه، نگاه می‌کنیم میگه نگرفتیم. شاید این ماه مشکلی پیش اومده. 1 ماه و 2 ماه و 3 ماه و کم کم با هم صحبت میکنن، میبینن که نه خیر، دیگه تموم شد.
طرف رفته. همه هرمیا اینطوری فرو میپاشه. سرمایه‌گذاری که نبود که، از اول هم کلاهبرداری بود و اینطوری هرم میپاشه، یه سری آدم مال باخته میمونن. خیلی وقتا میگم تبدیل میشه به یه بحران اجتماعی بزرگ میشه. خیلی وقتا دولت مجبور بیاد و ضرر آدما رو بده، خیلی وقتا هم کسی نیست که ضرر آدما رو بده. چرا؟ چون آدما گرفتار این روایت تکراری اقتصاد شدن که یه راه میانبری هست برای شما که چند بار جاموندی، موجای اومده، آدمای پولدار شدن، تو نشدی. الان یه راه میانبری هست، اگر زود بهش بپیوندی میتونی این دفعه تو پولدار بشی. غافل از این که دیگه برای پیوستن به این قافله دیر شده. اونایی که قرار بوده با این موج پولدار بشن الان نشستن دارن به ریش شما میخندن. هرمی داستانش اینه. منتها همه هرمیا اینطوری نیست. بعضیا شروع کردن برای بازاریابی کالاهای واقعی هم از این روش هرمی استفاده کردن. این کار توی بعضی از کشورها غیر قانونیه، توی بعضی از کشورها هم غیر قانونی نیست. میان میگن شما از محصول ما استفاده کن، اگه مثلا به 2 نفر پیشنهاد کردی تو اینقدر تخفیف میگیری، اگه اونا به اینقدر نفر پیشنهاد کردن هر کدوم اینقدر تخفیف، تویی که بالای هرم نشستی اینقدر تخفیف. منتها حتی تو این موارد هم بعضی وقتا معلوم میشه، 2 تا مورد معروفش رو ما توی بلاگ بی پلاس نوشتیم، اشاره کردیم توی یه پستی. معلوم میشه که نه، اینم باز یه پوششی بوده برای فروختن کالا و یه ارزشی بیشتر از اونی که ارزش اون کالا بوده بهش دادن و وانمود کردن اینکه این یه کالای نایابی، کالای لوکسیه و اینطوری با بازاریابی هرمی پمپش کردن و در واقع کلاه مردم رو برداشتن. منتها فارغ از اینکه کلاهبرداری هست یا نیست، چیزی که دارن میفروشن واقعی هست یا نیست، مکانیزمش و اون نقطه‌ای که متوقف میشه کارش توی این بازاریابی‌های شبکه‌ای هم مثل همون هرمی است. چون یه نقطه‌ای میرسه که دیگه ورودی شما اونقدی نیست که بتونه سود بالای هرم رو بده. یعنی دیگه بازار اشباع شده. یعنی همه اونایی که شما قرار بوده بری بهش این لوازم آرایش رو بفروشی، این سکه رو بفروشی، این ساعت رو بفروشی، دیگه همه خریدن. تموم شد. اون همه حالا خودشون فروشندن. یا این ورانور نگاه می‌کنی می‌بینی همه دلالن. همه دستشون جنس برای فروختن. خب من به کی بفروشم؟ دیگه کسی نیست که بخره که. تموم میشه. یه سری آدم میمونن با یه سری جنس روی دستشون و دستشون هم عموماً به جایی بند نیست. چرا هر دفعه که یک بابی باز میشه که آقا یه راهی هست که میتونی یه شب پولدار بشی، باز یه عده‌ای هستن که دنبالش راه میافتن و میرن و بعدش این ور نگاه میکنن میبینن مال باخته شدن؟ چرا اینطوری میشه؟ به خاطر اینکه این روایت یک شب پولدار شدن از قدرتمندترین روایت هایی که توی اقتصاد وجود داره و مثل اپیدمی که از بین نرفته، یه ویروسی که از بین نرفته هر از گاهی سر بلند میکنه، اینم سر بلند میکنه و میاد و آدما فکر میکنن که الان میتونم بدون تلاش، الان میتونم بدون کار پیشرفت کنم، میتونم یهو خیلی موفق بشم. و موفقم یعنی چی؟ یعنی یه پول خیلی گنده قلمبه به دست بیارم. این واقعا روایت به نظر میرسه که تا بشر هست این روایت هم با ما هست. راه نجات ما اینه که یا فکر کنیم که موفقیت رو شکل‌های دیگری تعریف کنیم، یا اینکه این دندون طمع رو اصلا بکنیم که راهی برای اینکه یه دفعه یه شبه بدون کار، بدون زحمت، بدون اینا پولدار بشم وجود نداره. اگه یکی داره به من این راه رو میفروشه، اولین چیزی که باید حواسم بهش باشه تو دامش نیفتم همین آدمه و همون جایی که این منو میخواد ببره، به خاطر اینکه همون دوزاری هم که تجیبمه این میخواد از من بزنه. این روایت یه شب پولدار شدن و شرکت‌های هرمی از اون سری روایت‌های اقتصادی تکرار شده در طول تاریخ. توی کتاب اقتصاد روایی هم درباره این روایت صحبت شده، هم درباره چند تا روایت قدیمی و ماندگار دیگه، و هم درباره اینکه اصلا مکانیزم کار کردن اینا چیه و چه اثری روی اقتصاد دارن و چه اثری روی جامعه دارن. من علی بندری این ویدیو از کانال یوتیوب پادکست بی پلاس به کمک یک متنی که توی بلاگ بی پلاس داشتیم و میتونید کاملترش رو توی وبلاگمون بخونید.